Hello everybody, how are you today? سلام دوستان، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من بهاره مسائل هستم از کانال English with بهاره. اوکی، توی این قسمت من میخوام درباره since و for صحبت کنم. میخوام بهتون بگم که کجاها از since و for میتونید استفاده کنید و در کل since و for چی هستن. اوکی، خب اگر دقت کنید من روی تابلو 2 جمله نوشتم که for و since با هم به کار بردم توی این جمله. اوکی، I have been in London for 3 years. Okay, I have been in London for 3 days. Okay, for 3 days. خب اینجا من از for استفاده کردم، یعنی گفتم چی؟ برای 3 روز. خب اگر دقت کنید این 3 روزی که گفتم چی میرسونه؟ یک دوره زمانی رو میرسونه، درسته؟ میگیم چی؟ period of time، یه دوره زمانی رو میرسونه. پس برای 3 روز مشخص نکردم از چه موقعی، درسته؟ و تنها چیزی که متوجه شدم 3 روز من حالا توی لندن بودم. Okay, I have been in London for 3 days. خب حالا قسمت بعدی جمله بعدی. I have been in London since Monday. I have been in London since Monday. خب یعنی چی؟ یعنی از دوشنبه. خب از دوشنبه من در لندن بودم. اوکی؟ پس اینجا من مشخص کردم که در چه زمانی من حالا کجا بودم. خب یعنی از چه زمانی من کجا بودم؟ توی لندن بودم. اوکی؟ I have been in London since Monday. خب همونطور که میبینید من از for استفاده کردم و میخوام for رو براتون توی چند تا مثال توضیح بدم. اوکی؟ خب for در کل چه نشون میده؟ وقتی که میخوایم یک دوره زمانی یا period of time را توضیح بدیم ما از for استفاده میکنیم. خب و در کل یعنی حالا میگیم for period of time یعنی چی؟ یعنی از یک زمانی شروع شده و تا یک زمانی هست. خب پس این یک دوره یا میگه یک duration میگه. اوکی؟ یا میگیم period of time. اوکی؟ خب یه نکته خیلی مهم رو باید در نظر داشته باشید که for برای همه زمانها استفاده میشه. خب شاید کمتر تو کتابای گرامر یا حالا توی کلاسای دیگه شنیده باشید اینا. for با همه زمانها استفاده میشه. زمان حال، آینده، گذشته استفاده میشه. اوکی؟ خب من حالا مثالای مختلف براتون زدم که بیشتر متوجه بشید. اوکی؟ He reads for 2 hours every day. Okay? He reads for 2 hours. برای 2 ساعت. خب ببینید 2 ساعت که میگیم خب هیچ نقطه زمانی مشخص نکردیم، گفتیم یه دوره زمانی رو مشخص کردیم 2 ساعت. اوکی؟ یعنی مشخص نیست که از چه ساعتی بوده. خب پس اینجا ما یه دوره زمانی رو داریم میگیم. He reads. فعلمون چیه؟ زمان حال ساده یا present simple. اوکی؟ present simple. He reads for 2 hours every day. Every day. پس برای زمان حال ساده میتونیم از for استفاده کنیم و یه duration را توضیح بدیم. اوکی؟ Today the students are reading for 30 minutes. اوکی؟ خب اینجا فعلمون چیه؟ are reading. اوکی؟ are reading. خب are reading که گفتیم چقدر این خط صاف شد. اوکی. خب are reading بهتر شد. اوکی. Today the students are reading for 30 minutes. پس زمان چیه این؟ زمان حال استمراریه، درسته؟ present continuous برای مدت 30 دقیقه. اوکی؟ برای مدت 30 دقیقه. Today the students are reading for 30 minutes. پس زمان حال استمراری هم تونستیم استفاده کنیم. خب جمله بعدی چیه؟ Mark lived in London for 6 months. Okay?
for 6 months. دقیقاً نگفتیم که از چه زمانی، گفتیم برای 6 ماه. درسته؟ فعلمون چیه؟ lived. Okay. lived. اینجا خط بکشم که مشخص بشه فعلمون چیه. خب lived زمانش چیه؟ زمان گذشته ساده یا past simple. Okay. پس برای زمان گذشته ساده هم ازش میتونیم استفاده کنیم. Mark lived in London for 6 months. Okay. خب جمله بعدی. We will visit Spain for 2 weeks. For 2 weeks. برای 2 هفته. دوباره مشخص نکردیم از چه زمانی. میگیم چی؟ برای 2 هفته. خب فعلمون چیه؟ آفرین. فعلمون آینده ساده. Okay. Will visit. Will visit. که بعد از will همیشه فعلمون به شکل ساده میاد. Okay. We will visit Spain for 2 weeks. خب یعنی چی؟ یعنی خواهیم دید یا خواهیم حالا ویزیت میکنیم. خب برای 2 هفته. Future simple. پس برای زمان حاله ببخشید زمان آینده ساده هم میتونیم از for استفاده کنیم. خب جمله بعدی. Jane, okay, Jane has worked here for 10 years. Jane has worked here for 10 years. برای 10 سال. دقیقا مشخص نکردیم. خب پس اینجا ما از چی استفاده کردیم؟ فعلمون چیه؟ has worked. has worked. این چه زمانیه؟ زمان حال کامل. درسته؟ has worked یا present perfect. Okay? present perfect. یعنی به مدت 10 سال اینجا کار کرده. Okay? Jane has worked here for 10 years. Okay. خب جمله بعدی چیه؟ He has been living in London for several months. Okay. خب این چه زمانیه؟ اصلا کلا ببینید گفته چی for several months. اصلا هیچ عددی هم نداریم جا، یعنی چندین ماه اینجا زندگی میکرده. خب he has been living. خب اینجا has been living. خب این چیه؟ present perfect continuous یعنی زمان حال کامل استمراری. Okay. He has been living in London for several months. Okay. For several months. پس برای زمان حال کامل استمراری هم میتونیم از for استفاده کنیم. خب جمله بعدی چیه؟ I had studied French for 5 years. For 5 years. Okay. برای چند سال؟ برای 5 سال چی خوندم؟ چی مطالعه کردم؟ یا okay, study میشه مطالعه کردن. برای 5 سال فرانسوی خوندم. خب I had studied French for 5 years. Had studied. خب این چیه؟ past perfect. Okay. past perfect یا زمان گذشته کامل. خب امیدوارم که تا اینجا خوب براتون توضیح داده باشم. بریم که قسمت بعدی رو با هم دیگه داشته باشیم که بیشتر براتون در مورد for و since توضیح بدم. خب برای اینکه براتون بیشتر واضح بشه که period of time یا همون دوره زمانی یعنی چی، من چند تا مثال پای تابلو نوشتم که بهتر متوجه بشید. Okay, for 10 seconds برای 10 ثانیه. خب for 10 seconds. For 20 minutes. For 20 minutes برای 20 دقیقه. For half an hour برای نیم ساعت. Okay, for half an hour. For 3 hours. For 3 hours. Okay, برای 3 ساعت. For a week. For
a week. Okay. برای یک هفته. For a fortnight. For a fortnight یعنی برای 14 روز یا برای 2 هفته. Okay. For a fortnight. For 3 weeks. Okay. Sorry. Fortnight. اس نداره اینجا خب. For a fortnight. For 3 weeks. For 3 weeks. برای 3 هفته. For 2 months. For 2 months. برای 2 ماه. For 3 years. For 3 years. برای 3 سال. For a decade. For a decade. برای 10 سال. For a century. For a century. برای 100 سال. اوکی؟ یا یک قرن. خب بریم قسمت بعدی که توی قسمت بعدی براتون میخوام سینس ها توضیح بدم. خب دوستان همونطور که میبینید من چند تا مثال با سینس براتون روی تابلو نوشتم. خب اولین مثالی که میبینید چیه؟ He has been watching TV since 7 p.m. خب گفتن چی؟ Since 7 p.m. یعنی از ساعت 7. من هیچ دوره زمانی مشخص نکردم ولی مشخص کردم که چه زمانی شروع شده. خب He has been watching. و یه نکته هم در نظر داشته باشید که since با زمانهای کامل میاد. خب مثل چی؟ Has been watching که این چیه؟ زمان present perfect continuous یا زمان حال کامل استمراری. یعنی خب میگه چی؟ He has been watching TV since 7 p.m. یعنی از ساعت 7 تا حالا داره چی میبینه؟ داره تیوی میبینه یا تلویزیون میبینه. اوکی؟ حالا مثال بعدیمون. My parents have lived in London since 1996. Okay? My parents have lived in London since 1996. خب میگیم چی؟ از سال 1996. پس از اون سال شروع شده زندگی کرده. خب پس فعلمون چی اینجا؟ have lived. have lived که زمان حال کامل هست. درسته؟ یا بگیم present perfect. have lived زندگی کرده. خب کجا؟ پس پدر مادرم یا والدینم در لندن از سال 1996 زندگی کردن. خب پس اینجا هم ما یک نقطه زمانی مشخص کردیم و هیچ دیوریشنی نیست. هیچ دوره زمانی مشخص نکردیم. اوکی. She had been asleep. She had been asleep. اوکی. خب اینجا من چی گفتم؟ Since the day before. یعنی از روز قبل. خب از روز قبل چیکار کرده؟ یعنی از دیروز تا حالا. خب یا از روز قبل تا حالا خواب بوده. درسته؟ had been asleep. past perfect. اوکی؟ past perfect. و زمان گذشته کامل اینجا هم ما هیچ دیوریشنی رو مشخص نکردیم ولی نقطه زمانی ما دقیقاً روز قبل بوده. اوکی؟ the day before. Mark had been writing a book since 2010. Okay, since 2010. پس اینجا چی داریم؟ یک سال داریم. خب پس میگیم از سال 2010 چیکار کرده بود؟ had been writing. خب a book. یک کتاب داشته می نوشته. خب past perfect continuous و زمان گذشته کامل استمراری بوده. اوکی؟ خب امیدوارم که تا اینجا متوجه شده باشید که ما زمانی از سینس استفاده میکنیم که میخوایم یک شروع زمانه بگیم که در گذشته انجام شده. اوکی؟ خب بریم که قسمت بعدی براتون درباره سینس بیشتر توضیح بدم.
خب دوستان همونطور که میبینید من مثالای مختلفی با since نوشتم روی تابلو که با هم دیگه بررسیشون میکنیم. خب اولین مثال چیه؟ since 8 o'clock. گفتیم since به گذشته اشاره درسته؟ یعنی هیچ duration یا نشون نمیده، هیچ حالا دوره زمانی ها نشون نمیده. اوکی؟ since 8 o'clock از ساعت 8. اوکی؟ since 9 a.m. از ساعت 9 صبح. since 9 a.m. since 10 p.m. از ساعت 10 شب. اوکی؟ since 10 p.m. since midday. اوکی؟ از ساعت 12 ظهر. اوکی؟ midday یا نیمه روز. since midnight. اوکی؟ since midnight از 12 شب. اوکی؟ یا بگیم نیمه شب. since 5 minutes ago. اوکی؟ پس ما از ago هم میتونیم استفاده کنیم با since. خب since 5 minutes ago یعنی از 5 دقیقه پیش. اوکی؟ از 5 دقیقه پیش. since 2 days ago یعنی از 2 روز پیش. اوکی؟ پس اینا یک زمانی ها نشون میده، درسته؟ در گذشته و که شروع شده، یک کاری در گذشته شروع شده و هیچ duration یا هیچ period of time یا نشون نمیده، هیچ دوره یا نشون نمیده. اوکی؟ since this morning از امروز صبح. اوکی؟ since this morning. since this afternoon از امروز بعد از ظهر. اوکی؟ since this afternoon. since yesterday از دیروز. پس yesterday هم میتونیم استفاده کنیم برای با since بیاریمش. Okay, since the day before yesterday. Okay, since the day before yesterday. یعنی از روز قبل از دیروز. Okay, the day before yesterday. since Monday. since Monday یعنی از دوشنبه. Okay, since Monday. since 3 weeks ago از 3 هفته پیش. اوکی، دوباره ago داریم اینجا. since a few years ago. since a few years ago. اوکی، یعنی از چند سال پیش. since last Tuesday. since last Tuesday یعنی از چه زمانی؟ سه‌شنبه گذشته. اوکی، last Tuesday. since last week از هفته پیش. since last month از ماه پیش. since last year از سال پیش. since last summer از تابستان پیش. اوکی، یعنی تابستان قبل منظورمه. اوکی، یا since last year یعنی از سال گذشته، یا من میگم پیش یعنی منظورم گذشته است. اوکی، since last summer یعنی از تابستان گذشته. خب من یه چند تا مثال دیگه هم پای تابلو می نویسم چون همش روی تابلو جا نشد و براتون بیشتر توضیحش میدم. خب دوستان همونطور که میبینید من چند تا مثال دیگه پای تابلو نوشتم که واقعا جا نشد توی تخته قبلی که براتون توضیح بدم. میتونیم از سال استفاده کنیم. since 2010. اوکی، since 2010 از سال 2010. خب پس از سال میتونیم استفاده کنیم. since I moved to London. این فعلمون اینجا چیه؟ به گذشته است. since I moved to London. since I left the university. از زمانی که یونیورسیتی ها ترک کردم. okay? left. since I became a teacher. از زمانی که معلم شدم. okay? I became گذشته است. درسته؟ since I became a teacher. خب بریم قسمت بعدی که میخوام یه سری common mistake براتون بگم درباره since و for. Okay, let's go. خب دوستان همونطور که میبینید توی این قسمت من یه اشتباه رایج دارم براتون بررسی میکنم. ببینید گفتیم که for برای تمام زمانها استفاده میشه و since رو گفتیم برای زمانهای کامل استفاده میشه. درسته؟ پس اگر دقت کنید پس برای هر دوش میتونیم از زمان حال کامل استفاده کنیم.
ولی توی این مثال دقت کنید. He has been in New York for 2 days. He has been in New York since 2 days. کدومش درسته؟ اوکی، گفتیم for به duration مربوط میشه، period of time، درسته؟ و این درست میشه و در حقیقت این اشتباهه. نمیتونیم بگیم از 2 روز پیش. ببخشین 2 days، از 2 روزه. اوکی؟ کلا معنی نمیده. خب شد 2 days. 2 days این اشتباهه، با since نمیتونیم بیاریمش، فقط با for میتونیم بیاریم. پس از لحاظ ساختاری میتونیم استفاده کنیم، ولی به خاطر اینکه از for و since میخوایم استفاده کنیم نمیشه. اوکی؟ پس باید دقت کنیم به این موضوع. حالا توی مثال بعدی since plus point in time. پس بعد از since گفتیم point in time باشه، یعنی یک زمان یا یه نقطه زمانی مشخصی باشه. He has been in New York since Tuesday. He has been in New York for Tuesday. خب اینجا since چیه؟ since Tuesday یعنی از سه شنبه. پس میتونه این باشه، درسته؟ ولی نمیتونیم بگیم for Tuesday، درسته؟ پس این اشتباهه، چون for گفتیم به یک دیوریشنی برمیگرده. حالا بریم قسمت بعدی که یک کامن میستیک دیگه رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب دوستان، همونطور که میبینید من پای تابلو یه کامن میستیک دیگر رو بررسی کردم. اوکی؟ نوشتم و با هم دیگه بررسیش میکنیم. To describe a period of time up to the present یعنی یک دوره زمانی که از گذشته حالا شروع شده اوکی؟ و تا الان ادامه داشته. اوکی؟ We use the present perfect. اوکی؟ پس از زمان حال کامل استفاده میکنیم یا هم زمان حال کامل استمراری. و از چی استفاده نمی کنیم؟ We do not use the present tense. از زمان حال استفاده نمی کنیم توی این حالت. خب He has been a musician for 30 years. Okay. میگه برای 30 سال چی بوده؟ میوزیشن بوده، موسیقیدان بوده. Okay. He has been a musician. من چی استفاده کردم؟ Present perfect. نمیتونم بگم he is a musician یعنی اون هست یه میوزیشن برای 30 سال. خب نمیتونیم استفاده کنیم، این حالت اشتباهه و فقط این درست میشه که he has been a musician for 30 years. خب چون از یه زمان شروع شده و تا الان ادامه داشته. He has been a musician since 1986. Okay, he has been a musician since 1986. دقیقاً دوباره من اینجا از since استفاده کردم و زمان چیه؟ زمان حال کامل. و میگه چی؟ میگه از سال 1986 موسیقیدان بوده. خب نمیتونم بگم هست. خب he is a musician اینم اشتباه میشه، دقیقاً اشتباهه و نمیتونم از این حالت استفاده کنم. خب قسمت بعدی من میخوام 2 تا مثال دیگه بزنم برای present perfect continuous تا بیشتر متوجه بشید. اوکی؟ let's go. خب دوستان، همونطور که میبینید من با present perfect continuous مثال نوشتم. I have been writing for 3 hours. Okay? I have been writing for 3 hours. یعنی من برای حالا 3 ساعت داشتم می نوشتم. خب یعنی 3 ساعت طول کشته کارم. خب نمیتونم بگم I am writing for 3 hours یعنی در حال نوشتن هستم برای 3 ساعت. خب این اشتباهه، نمیتونم بگم. پس من این حالت درسته. Okay? I have been writing for 3 hours but I can't say. Okay? نمیتونم بگم I am writing for 3 hours. Okay? Next. I have been writing since 6 o'clock. I have been writing since 6 o'clock. Okay? دقیقاً همین حالتم با since میتونم بگم. خب برای از ساعت 6 خب داشتم چیکار میکردم؟ دارم حالا یه مطلبی رو مینویسم. Okay? I have been writing یعنی در حال نوشتنش بودم. I am writing since 6 o'clock اینم نمیتونیم دوباره بگیم، درسته؟ خب پس بالای درسته، پایینی اشتباهه. I am writing since 6 o'clock
یعنی از ساعت 6 دارم می نویسم. خب نمیشه که اشتباهه. اوکی. خب دوستان این ویدیو هم به پایان رسید. امیدوارم که since و for خوب یاد گرفته باشیم و تونسته باشم اینو بهتون خوب یاد بدم. امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. اگر خوشتون اومد از این ویدیو حتما با دوستاتونم به اشتراک بذارید. کانال یوتیوب English with بهاره را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم کلیک کنید تا شما اولین نفری باشید که ویدیوهای جدید رو میبینید و ازشون مطلع میشید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار. بای.